容易让两次。نه مشهد عینک گرفتیم؟ نارمک Deixa eu carregar, senão eles me mandam. Deixa eu carregar, senão eles اگه یه موقع اومد یه موقع می‌بینه هستش که بعدا خورده منطقه بذاری روشن کنه روشن نکنه نمیتونه 435 اولیه کمپیه اون از شما به هم میدید نمیخوای به من بگی روشن کن
بزنیم ولی که ما بندیم. سلام. الان چرا من اون بره خیلی هم بیکار
اینو یادم هفته پیشو میگی درسته اسمش من به زندان تو عادت دارم. یه مرد
giorno esclusivo.